مرکز مطبوعات وزارت کارهای داخلی تاجیکستان خبر داد که شب 31 اکتبر و دوام روز 1 نوامبر در 3 صدمه علاهده نقلیاتی در شهرک مهرآباد مرکز نویه جبو رسولوف جماعت کنگورت نویه تیمور ملک و در راه به سمت دهه رخشان زمین نویه دنغره 3 نابالغ و شمول یک طفل شیرمک و 2 کودک 5 ساله و 13 ساله به هلاکت رسیده 5 نفر دیگر جراحت برداشتند. این 3 صدمه مرگ‌آور در بین همگی 18 ساعت روی داده است. روز 1 نوامبر سال 2021 تخمین ساعت 04:00 دقیقه راننده автомашین تمغه اوپل استرا تنگلیف اعظم سال تولدش 1996 ساکن جماعت دهات یووه نویه باباجان غفوروف هنگام حرکت در کوچه رودکی شهر مهرآباد نویه جبو رسولوف از عهده اداره واسطه نقلیات نبرآمده به دیوار بتونی کنار راه برخورده است. در نتیجه راننده و مسافرانش مومن و میسر رحیمونا سال تولدش 1989 ساکن جماعت دهات یووه نویه باباجان غفوروف و مومنوف احتمجان اکمالویچ سال تولدش 2008 جراحت وزن جسمانی برداشته در بیمارخانه بستری گردیدند. متاسفانه در بیمارخانه نابالغ مومنوف به هلاکت رسیده است. 31 اکتبر سال 2021 تخمین ساعت 22:30 دقیقه راننده автомашین تمغه اوپل استرا شوینوف جورابک سال تولدش 1995 ساکن شهر نورق هنگام حرکت از سمت نویه خوولین به سمت شهر دوشنبه در حدود جماعت دهات کنگورت نویه تیمور ملک از عهده اداره واسطه نقلیات نبرآمده به автомашین تمغه اوپل استرا تحت اداره راننده سعیدوف سنت الله سال تولدش 1975 ساکن جماعت دهات میرزوی نویه خوولین برخورده است. در نتیجه مسافر автомашین تمغه اوپل استرا خورسال گلدستموی میرو سال تولدش 2021 ساکن جماعت دهات لاهوتی نویه خوولین جراحت‌های وزن جسمانی برداشته در جای حادثه به هلاکت رسیده است. راننده автомашین تمغه اوپل استرا سعیدوف و مسافرانش میرزویف نجمودین سال تولدش 1987 و عبدالرزاقوف سعدالله سال تولدش 1994 ساکنان جماعت دهات میرزوی نویه خوولین جراحت‌های گوناگون جسمانی برداشته در بیمارخانه بستری گردیدند. اینچنین روز 1 نوامبر سال 2021 تخمین ساعت 16:20 دقیقه راننده автомашین تمغه اوپل استرا اسلاموف حسن سال تولدش 1970 ساکن جماعت دهات کورز نویه دنغره هنگام حرکت از سمت کوچه قربان به سمت دهه رخشان زمین به خطر حرکت راه را تامین کردن نتوانسته خورسال شریف و انیسه سال تولدش 2016 ساکن جماعت دهات کورز نویه مذکور را پخش نموده است. در نتیجه خورسال شریف و جراحت وزن جسمانی برداشته هنگام به بیمارخانه دسترس نمودن در راه به هلاکت رسیده است. از روی حادثه های مذکور تحقیقات ادامه دارد.